اگر کولر آبی شما به اون اندازه که نیاز هست هوای خونه رو خنک نمیکنه یا وقتی بررسیش میکنیم اطرافش خیس هست از زیرش آب میچکه، یکی از دلایل اون ممکنه تنظیم نبودن شناور آبش باشه که موضوع این ویدیو هست. سلام، حسن هستم از کانال اسکیلدت. برای رعایت موارد ایمنی ابتدا برق ورودی به کولر رو قطع میکنیم. برای تنظیم شناور کافیه فقط یکی از 3 تا در کولر باز بشه. بنابراین یه گشتی دور کولر میزنیم و جایی که شیلنگ ورودی هست رو پیدا میکنیم و نزدیکترین در به اون رو باز میکنیم. دقیقا اینجا هست، فقط این یه دونه در باید باز بشه. کولرها درهای متفاوتی دارن که بعضیشون به این شکل ضامن دارن که به این شکل باز میشن با فشار دادن ضامنها و بیرون کشیدن در. خب البته مدل های دیگه ایش هم هست که دست رو باید پایین درها قرار بدیم مطابق فیلم بالا و در رو به سمت بالا بکشیم و اون رو خارجش بکنیم. خب شناور این کولر این قسمت هست، همینطور که ملاحظه می‌فرمایید اهرمش فلزی هست، ولی انواع دیگه هم توی بازار هست. مدلایی هست که اهرمش پلاستیکیه که تصویرش رو بالا ملاحظه می‌فرمایید و روی اهرمش یه قسمت شکستگی داره. 2 قسمتی هست اهرم و با یه پیچ تنظیم میشه و خب دوباره پیچ رو سفتش می‌کنیم یا اینکه طول اهرم تغییر می‌کنه. مدل‌هایی هم توی بازار هست که این توپ سر اهرم به صورت چرخشی به کاسه نزدیک یا از اون دور میشه و قابل تنظیم هست. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید من حالتی رو شبیه سازی کردم که ورودی آب به کولر خیلی کم هست، اهرم رو حسابی کجش کردم. خب طبعا وقتی به این شکل هست باید کاری کنیم که این توپ از قسمت کف فاصله بگیره. این اهرم رو یه مقدار بهش زاویه میدم این شکل. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید آب شروع میکنه به کولر وارد شدن و این تشت کفی شروع میکنه به پر شدن. طبعا باید به شکلی تنظیمش بکنیم که این قسمت پمپ رو کاملا پوشش بده که پره های پمپ بتونن با چرخش کاملا با آب درگیر باشن. اگر کولر کمتر از حد آبگیری بشه باعث میشه که پمپ خوب نتونه آب رسانی کنه و طبعا سردی که ایجاد میکنه کمتر هست. اجازه میدیم آبگیری کامل انجام بشه، ببینیم که شناور قطع میکنه. از اونجا به بعد کار تنظیم رو شروع میکنه. همونطور که ملاحظه میفرمایید تقریبا آب ورودی قطع شده. این قسمت هم قسمت پمپ آبش هست که تا حدی آبگیری شده. به نظر میرسه هنوز به نصف تشتک هم نرسیده آب. یکم دیگه تنظیمش کنم که از نصف هم رد کنه. به نظرم تا 3/4 برسه کفایت میکنه. برای این کار این زاویه رو باید یه مقدار کمترش کنم که توپ یه مقدار بالاتر بیاد و آب بیشتری وارد بشه. همونطور که میدونید سیستمش به این شکل هست که این توپ داخلش هوا هست، روی سطح آب شناور میمونه. آب که بالا میاد اهرم رو به همراه خودش بالا میکشه و این داخل یک شیر هست که وقتی اهرم بالا میاد کاملا قطع میشه. بنابراین من یه مقدار زاویه رو کمتر میکنم تا آب بیشتری بیاد. توی مدل هایی که توپکشون به شکل پیچشی هست به شکل اون رو میچرخونم که فاصله توپک از کف این تشت بیشتر بشه. توی مدل هایی که کمرشکنش پیچ هست پیچ رو یه مقدار شل میکنم و این اهرم رو یه مقدار به سمت بالا میارم و دوباره پیچ رو سفتش میکنم. این مدل رو با فشار یه مقدار برش میگردونیم بالا. همونطور که انتظار داریم دوباره آب با سرعت وارد میشه تا آبگیری لازم بشه و قطع کنم. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید تقریبا تا 3/4 کفی آب شده. اگر این پیچ ها رو فرض کنیم بالاترین جای کفی هستن تقریبا 3/4 کفی پر شده. به نظرم میرسه همین اندازه کفایت میکنه. توی مرحله اهرم رو دوباره یه مقدار کجش میکنم که آب وارد نشه، ولی به شکلی باشه که اگر یک مقدار آب کم شد یعنی این شناور به سمت پایین رفت دوباره آب وارد بشه. سعی میکنم رو همین مرز نگهش دارم که مشکلی پیش نیاد. این توپ ها رو هم چک کنید، اگر سوراخ شده باشن داخلشون آب رفته باشه باید تعویض بشن. اگر زیاد روش گچه باشه سنگین میشن، خوب شناور نمیمونن، باید باز بشن تمیز بشن. با جوهرنمک فقط خود توپ که پلاستیکی هست یا سرکه میتونیم اینها رو هم تمیزشون بکنیم. چون این فیلم آموزشی هست من این اهرم رو مخصوصاً صافش میکنم که توپ فاصله بگیره از کف و کامل تشتک پر بشه، سرریز بکنه تا اون حالت رو هم بررسی کنیم. خب
طبعا تا این توپ به این قسمت نرسه آب قطع نمیشه و خب بعیده که دیگه قطع بکنه، از سر شروع میکنه سر کردن و این توپ هم تو همین حالت میمونه و مرتب از فاضلاب یا اطراف کولر آب خارج میشه. اجازه میدیم کاملا پر بشه تا اون مورد رو هم با هم دیگه ببینیم. کفی اینقدر پر شده که این قسمت خروجی فاضلاب زیر آب رفته و داره از زیر کولر آب خارج میشه. ملاحظه بفرمایید. خب حالتی که تک تک بیشتر از حالت طبیعی آب میشه رو هم شبیه سازی کردیم. دیدید که آب از فاضلاب کولر شروع میکنه خارج شدن. برای اینکه مشکلاتی از این قبیل رو حل کنیم اول شناور رو تنظیم میکنیم. ضمن بعضی از این شناورها این قسمت هم یه پیچ دارن که با چرخشون جزئی میتونیم طول شناور رو کم و زیاد بکنیم، ولی خب در این مورد خیلی جواب نمیده. اجازه بدید من دوباره خمش بکنم. خمش میکنید تا آب قطع بشه. اجازه میدید آب خارج بشه از زیرش که همچنان آب داره از زیرش خارج میشه. در تصویر بالا ملاحظه میفرمایید تا دوباره ورودی شروع کنه به فعال شدن. و سعی میکنیم اون رو روی مرز نگه داریم که وقتی قطع میکنه دیگه آب از فاضلابمون خارج نشه، که این تقریبا 3/4 اندازه کل ارتفاع تشتکمون هست. ملاحظه بفرمایید آب ورودی قطعه و همچنان خروجی داریم. اجازه میدیم آب از سطح این فاضلاب پایین تر بیاد و بعد چک میکنیم که آیا ورودی داریم یا نه. خب اگر وقت داریم اجازه میدیم خودش آب خارج بشه و بعد شناور رو چک میکنیم و اگر زمان نداریم چند تا کاسه از داخلش آب خارج میکنیم تا زودتر این کار انجام بشه. خب تقریبا دیگه آبی از کولر خارج نمیشه، ولی بهتره که یه مقدار سطح آبو پایین تر ببریم، چون فرض کنید که این فاضلاب داخل کولر هست، بهتره آب تا این قسمت هاش باشه. پس من یه مقدار دستی باز هم آب رو خارج میکنم با یک کاسه. و اگر توی تفصیل پیدا باشه آب الان زیر این قسمت هست. میریم و روی این حالت تنظیم میکنیم که دقیقاً هیچ ورودی نداشته باشیم. یه مقدار دیگه اهرم شناور رو خم میکنیم تا تو این حالت هیچ ورودی نداشته باشه و روی مرز هم باشه. یعنی به محضی که دست میزنیم بهش شروع کنه ورودی آب داشته باشه. ببینید از سطح آبی یکم که بره پایین شروع میکنه و در این حالت هم قطع است. الان دیگه کاملا تنظیم شده هست. نکته‌ای که داره یه مقدار اهرم سعی میکنه بره این زیر، ممکنه به این حلزونی گیر کنه. یه مقدار اهرم رو منحرف کنید که حتما زیر حلزونی نره و خب دوباره تنظیمش کنید. الان کاملا تنظیم هست. این پیچ رو هم اگر شل هست کاملا سفتش بکنید این قسمت که با آب نچرخه. دو نکته دیگه هست که باید خدمتتون عرض بکنم. قبل از اون اگر این ویدیو براتون مفید بوده محبت کنید اون رو لایک بفرمایید و به دوستانتون کانال ما رو معرفی کنید و هر گونه نظر پیشنهاد دارید در قسمت کامنت ها برام بنویسید. نکات پایانی این هست که اگر فشار آب روی ساختمون شما متغیره، مثلا شب‌ها فشار آب بیشتره، حتما یکی دو بار اون رو تو ساعت‌هایی که آب پرفشاره تست بفرمایید که مطمئن بشید شناور کار خودش رو درست انجام میده. نکته دوم این که یکی دو ماه یک بار یه سری به کولر بزنید و شناور اون رو چک بفرمایید. همینطور بقیه قطعات مثل تصمیم، پمپ و دیگر قطعات کولر که ویدیوهای مفصلی در مورد اون داریم که میتونید توی پلیلیست مربوط به همون در کانال من که لینکش این بالا هست ملاحظه بفرمایید. و نکته که خیلی اهمیت داره اینه که کولرتون باید کاملا انتراز باشه. در این شرایط بهترین عملکرد رو داره. آب روی گوشال‌ها به یک اندازه تقسیم میشه، بهترین آبگیری رو داره، کمتر به قطعاتش آسیب وارد میشه. اگر تراز در اختیار دارید که بهتر، اگر ندارید یک کاسه ای رو روی کولر قرار بدید و پر آبش کنید. سعی کنید آب تا لبه هاش بیاد. هر قسمتی که شروع کرد آب ریزش بکنه خب قطعا اون قسمت شیب داره و سعی کنید کولر رو با همین کاملا انترازش بکنید. کاسه اگر سطح بزرگتری هم داشته باشه خیلی دقیق تر به ما این رو نشون میده. دلهاتون پر از آرامش و شادی باشه. ممنون که همراه هم بود.